تانک M4 شرمن یک تانک متوسط آمریکایی بود که مهمترین تانک این کشور در جنگ جهانی دوم محسوب میشد. این تانک به افتخار ژنرال ویلیام شرمن از فرماندهان مهم جنگ داخلی آمریکا نامگذاری شده بود. تانک M4 شرمن یکی از برجسته‌ترین و شناخته شده‌ترین تانک‌های تاریخ جنگی است که در دوران جنگ جهانی دوم نقش بسیار حیاتی ایفا کرد. این تانک طراحی و تولید آن توسط ایالات متحده آمریکا صورت گرفت، به عنوان یکی از اصلی‌ترین سلاح‌های زرهی متفقین در جبهه‌های مختلف شناخته میشه. شرمن به دلیل طراحی متناسب و ساده خود توانست در میدان‌های جنگ در تمام دنیا حضوری قدرتمند داشته باشه. این تانک با وزن تقریبی 30 تن به یک سیستم زرهی مناسب و توانایی بالای حرکت در زمین‌های مختلف مجهز بوده که آن را قادر می‌ساخت به راحتی از موانع عبور کرده و در نبردهای طولانی دوام بیاره. خدمه‌های این تانک شامل 5 نفر می‌شدند: فرمانده، راننده، توپچی، توپگذار و کمک راننده. شرمن به توپ 75 میلیمتری و در برخی نسخه‌ها به توپ 76 میلیمتری مجهز بود که قدرت قابل توجهی در برابر تانک‌های دشمن و اهداف دیگر داشت. علاوه بر آن قابلیت ارتقا و تغییر در ارجاهای مختلف آن مانند زره و سیستم‌های موتوری باعث شد تا این تانک در طول جنگ به طور مستمر بروز بشه و بتونه با پیشرفت‌های جنگی دشمنان مقابله کنه. یکی از ویژگی‌های برجسته M4 شرمن قابلیت تولید انبوه آن بود. با تولید بیش از 40,000 دستگاه این تانک به یکی از پراستفاده‌ترین وسایل جنگی تاریخ تبدیل شد. این حجم از تولید به ویژه در تأمین تجهیزات برای جبهه‌های مختلف جنگ تأثیر زیادی داشت. شرمن نه تنها در زمینه نظامی بلکه از نظر استراتژیک نیز اهمیت داشت. این تانک با قابلیت‌های جابجایی بالا و توانایی استفاده در طیف وسیع از عملیات‌ها به عنوان یک ستون فقرا در حملات‌های مختلف متفقین از جمله در نبردها نقش داشت. این تانک الگویی برای طراحی تانک‌های بعدی شد و تأثیر زیادی در توسعه فناوری‌های نظامی گذاشت. بسیاری از ویژگی‌های طراحی آن در تانک‌های مدرن امروزی همچنان مورد استفاده قرار می‌گیرد. در نهایت تانک M4 شرمن با قدرت، کارایی و قابلیت‌های عملیاتی در جنگ جهانی دوم افتخارات زیادی کسب کرد و نه تنها در میدان نبرد بلکه در تاریخ نظامی دنیا هم جایگاهی ویژه‌ای دارد.